معرفی برترین زنان تاریخ ایران. 1. ملکه 28 کشور آسیایی بانو کاساندان. 2. اولین پادشاه تاریخ ایران بانو پوراندخت. 3. مادر کوروش بزرگ بانو ماندانا. 4. 32مین پادشاه ساسانی بانو آذرمیدخت. 5. شهود دلیر هخامنشی و خواهر آریوبرزن بانو یوتاب. 6. اولین دریا سالار زن جهان بانو آرتمیس. 7. مؤسس اولین مدرسه دخترانه در ایران بانو توبا آزموده. 8. سردار بزرگ ایل بختیاری بانو بیبی مریم بختیاری. 9. نخستین خزاندار و اقتصاددان ایرانی بانو آرتادو. و شماره 10 آخرین شهبانو و ملکه ایران زمین پهلوی. ایرانی نیستی اگه این پست رو لایک نکنی و برای همه نفرستی.